سلام. خورشت بهاری چاقال بادوم به وقت خودش خیلی میچسبه. بریم با هم مراحلش رو ببینیم. گوشت رو به همراه مقدار کمی آب میذارم تا بجوشه و کفش رو به آب پس بده. بعد از اینکه گوشت کفش رو به آب پس داد، آبش رو دور میریزم. روغن، یک کوچولو تفت میدم تا پیاز کمی طلایی بشه. بعد از اینکه پیاز کمی طلایی شد، گوشت کف جوش شده رو بهش اضافه میکنم. زردچوبه، بعد از اینکه پیاز خوب سرخ شد و دو طرف گوشت یه تفت خورد، فلفل سیاه رو بهش اضافه میکنم. آب اضافه میکنم و میذارم گوشت بپزه. روغن، ربع گوجه فرنگی، تفتش میدم تا از خامی در بیاد. تا ربع روغنش رو پس میده و گوشت در حال پخته، بریم یه مقدار چاقال بادوم تازه بچینیم. اگر چاقالی درشت باشه از وسط نصف میکنم، هستش رو در میارم و دور میریزم.
روغن، چاقاله ها رو 1-2 دقیقه داخل روغن تفت میدم. گوشت پخته، رب تفت داده رو بهش اضافه می کنم. نمک، چاقاله های تفت داده رو به خورشت اضافه می کنم. درش رو میذارم و زمان میدم تا چاقاله ها بپزن. ده دقیقه آخر پخت، آب لیموی ترش، کمی زعفران به خورشت اضافه می کنم و بعد از 10 دقیقه زیر شعله رو خاموش می کنم. امیدوارم درست کنید و از طعم این خورشت بهاری لذت ببرید.